جلسه قبل کلا روی این لاین صحبت کردیم، یعنی کامپلت. حالا مثلا مگه میومدم میگفتم پاراگرافی دارم، یه لوره می حالا داخلش هستش و یه استایلی بهش میدادم، میومدم اینجا شروع کردم استایل دادم. بریم یه مقدار بحث رو گسترش بدیم. فرض کنم من کالر این رو یه تغییری میدم، اینا رو بلد کالر رو گفتم، شادو، بوردر، بوردر رد، اینا رو گفتم درسته، بوردر رادیوس. خب اینها رو اومدم بررسی کردم. حالا فرض کنید من میام اینجا رنگ این رو، حالا فرض کنید همون اورنج باشه و آلت اف 2 رو میزنم و یه همچی خروجی رو به من میده. حالا یه ذره بزرگترش کنیم. خب ما اومدیم گفتیم که فعلا این لاین رو یاد بگیریم تو بحث توی در واقع CSS. میخوام کامنت گذاری کنم، کامنت که دیگه بله هست. خب ما اومدیم چیزی رو که یاد گرفتیم حالت این لاین بود، به سه صورت ما میتونیم در واقع CSS بنویسیم، یکی این لاینه، یکی اینترناله، یکی اکسترنال. خب اکسترنال فعلا نیم ساعت و یه ساعت آینده که ببینیم چجوری هستش. ببینیم اینترنال چیه. اینترنال شما میاد توی هد و استایل رو باز میکنید، یه تگ دیگه جدید اضافه میشه بهش به نام استایل و من میخوام از الان شروع کنم نوع جدیدی از CSS رو بنویسم. اصلا قرار نیستش ما اینجا بیام این لاین رو بنویسیم. اصلا این لاین بدترین حالتیه که شما میخواید انتخاب بکنید، مگه اینکه بخواید بیاید با زبان سرور یه جاهایی رو بیاید حالت داینامیک. خب من میام اینجا و میخوام شروع کنم در واقع اینترنال نوشتن. توی اینترنال نوشتن قاعده داره، یعنی دیگه اینجوری نیستش من بخوام به این شکل بنویسمش. شما میخوام شروع کنید با چند مدل آشنا بشید، یه ذره جلوتر با مدل های دیگه بیایم و ببینیم که چه شکلی. من سیاهش میکنم به این شکل باشه. شما اگه یه تگی دارید، حالا از نوع پی هستش یا حالا هدینگ ها هستش یا حالا آی ان جی هستش، هر چی تگ تا حالا یاد گرفتید، به چندین مدل میتونید توی هم اینترنال، حالا یه ذره جورتا تو اکسترنال بهش مقدار بدید. فعلا ما اینترنال رو بگیم تو برسیم اکسترنال و بعدش هم بریم اینترنال، بعد بریم سراغ اکسترنال. خب این تگ پی رو که اینجا نوشتم توی این لاین شما الان در واقع نوشتم، اینو اینجا استایل و می‌نویسم مثلا کالر، حالا مثلا مارون، گرین، مثلا من فکر کنم اورنج بود و به این شکل در واقع می‌بندش. یه سری هم اطلاعات اومدیم رفتیم توی هد استایل رو گذاشتیم، اینجا بهش میگفتن این لاین. حالا بریم اینترنال. توی اینترنال شما تگ استایل رو در واقع باز میکنید و تگ استایل رو میبندید. جاش کجاست؟ تو هد. آیا میتونم در واقع توی بادی هم بکار ببرم؟ میشه بکار ببرید. پوان منفی میگیرید میگه هده خود نوارش. جاش کجاست؟ پس توی هد هستش، من تغییرش نمیدم، با همون هد میذارمش. میام اینجا الان میخوام به این تگ پیه در واقع دستور بدم که تو رنگت عوض بشه. خب میام اینجا فرض میکنم میگه ایشون وجود نداره، فعلا روش خط میکشه. اگر شما بخواید توی اینترنال و اکسترنال که حالا در جورت یاد میگیرید بخواید در واقع شروع کنید بهش سی اس اس دادن، به این شکل هستش که باید نام تگ رو صدا بزن. نام تگ چیه؟ پی. بریس باز، بریس بسته و تمام CSSتون رو شروع میکنه توی اینجا نوشته. پس قاعده عوض میشه دیگه توی اینترنال و اکسترنال. توی اینترنال و اکسترنال دقیقا شبیه به هم دیگه هستن، هیچ فرقی نمیکنه. شما توی اینترنال و اکسترنال یکی از راه هست میاید اسم element رو صدا میکنه. پس اینجا قاعدهش به این شکل میشه، element به این شکل باز، به این شکل بسته و حالا property و ولید.
وصل میکنم. حالا همینجوری زیر همدیگه میتونم پرش بشم. خب حالا میخوام به این رنگ بدم. خب میام اینجا تو اسکال که باز کردم، میام حالا یه فلش میزنم اینجا، میام میگم پی بریس باز بریس بسته کالر ایشون اورنج بوده، من فرض کنیم میذارم مقدار لایت گری و سمیکالنش رو میذارم. الان میام عوض میکنم مقدار رو و به این شکل استفاده میکنم، ببینم آیا جواب میده یا نه. اگر جواب داد بعد میام این لاین رو باش تست میکنیم، بعد میام اینجا قاعده رو پیاده میکنم ببینیم اصلا قاعده پیاده شدنی هست یا نه، و اینکه بعدا شما فریم ورک اضافه کردید مثل بوت استرپ، حالا مثل بیاید فریم ورک های دیگه مثل فریم ورک مثل توییتر که هستن اضافه بشن. حالا فریم ورک زیاد، حالا بوت استرپ یکی از معروف‌ترین بخواید اضافه بکنید، اگه بخواید تغییرات بدید یعنی اونجا بیا بررسی کنید چجوری میشه تو اینا اما تغییرات. خب من میام اینجا این رو جمعش میکنم میبرمش تو حالت قبلش. خب میام فعلا استایل این رو از اینجا برمیدارم و میام اینجا میگم که این هم حتما در واقع به این شکل باشه، استایل ببخشید تگ پی اسمش رو و میام پراپرتی فرض کن میگم کالر اون بودش اورنج، این سری من همون دیپ لینک میذارم، آلت اف 2 رو خواهم زد، میبینی رنگش عوض میشه. حالا یه مقدار شبیه شده بزنی رنگ متضادش رو انتخاب کن بشه. پس در واقع شما میتونید از استایل هم استفاده بکنید و بیاید اسم المنت ها رو صدا بزنید و ازش استفاده بکنید. خب یه بدی داره یه خوبی داره، حالا جلوتر هم متوجه میشه. اگه من اینجا پی چند تا داشته باشم چه اتفاقی میفته؟ همشون از این فرمت در واقع استفاده خواهند، یعنی من اینجا لورم رو دوباره بزنم هر ستاشون در واقع شبیه به این خواهند شد. خب من نمیخوام اتفاقات بیفته، حالا اتفاقات نمیخوایم بیفته جلوتر میتونیم یه سری کارا رو روش انجام. خب فعلا فهمیدیم که دیگه به جای این لاین من بیام از اینترنال استفاده کنم. اینترنال ایشون اینترنال